آقا سلامت کردم، بازم ماییم و زربین موشکافی و جسم ناقص عظما. این دفعه اوباش ولایت دوباره آبل مرغون مبارزه با فساد گرفتن و شروع کردن به تبلیغ و نمایش که آی میزنیم و میگیریم و میبندیم. معاون اول رئیس جمهور در جلسه ستاد مبارزه با مفاسد اقتصادی با اشاره به هماهنگی قوای سه‌گانه در مبارزه با تخلفات و سوءاستفاده‌های اقتصادی گفت تمرکز اصلی بر شناسایی و جلوگیری از زمینه‌های اصلی وقوع فساد و تخلفات بوده. آقای جهانگیری از مسئولان قضایی خواست در صدور احکام اعلام ورشکستگی ملاحظه بیشتری داشته باشند تا راه فرار برخی از بدهکاران بزرگ بانکی فراهم نشود. این باطلاق بوگندویه که هرچی آخونده بیشتر توش شالاب و شلوب میکنن بوش بیشتر بالا میزنه. رئیس مجلس هم با گلایه از حجم انبوه قاچاق 20 میلیارد دلاری رو مهمترین مانع در برابر اقتصاد مقاومتی دونسته. قاچاق 20 میلیارد دلاری نشون میده کار از پیله‌وری و حمل کالا با چارپا گذشته و کانتینر کالای قاچاق وارد کشور میشه. نکته موشکافانه قضیه اینجاست که طرف خودش یکی از سردسته‌های قاچاقچیا و دزداست، بعد داره از حجم انبوه قاچاق شکایت میکنه. یعنی ببینید آش چقدر شور شده که خود دزدا از ترس بالا گرفتن قضیه مجبور شدن بیان وسط و نقش مبارزه با فساد بازی کنن. فرمانده ناجا هم اولویت نیروی انتظامی در برخورد با قاچاق کالا را مبارزه با دانه درشت ها و قاچاق سازمان یافته عنوان کرد و گفت بخش عمده قاچاق کالا به صورت سازمان یافته وارد یا خارج می شود. این کارد زنگ زدن مدعیه که میخواد دسته خودشو ببره. حالا بشنوید از یه میدوندار دیگه وسط این معرکه، مهره‌ای به نام توکلی که میخواد با دجالگری برای نمایش مسخره مبارزه با فساد بازارگرمی کنه، اما جالب اینه که خودش به نمایش اعتراف میکنه. ما در اینجا با محصول فاسد به قانون شکن مانند پردیستان پدیده از سلاسیما تبلیغ میشوند و وقتی فسادشون آشکار میشود دریغ از یک اصحایی سلاسیما به توضیح قانون کننده مسئولان زیره پس از یک سال و نیم و مؤسسات جنایتکاری مانند میزان و سامان الحجج سالها تحت عنوان دروغین تحت نظارت مالی مرکزی و نشان قوه قضاییه به اقوا تاراج منابع مردم مشغول بودند بدون آن که برخوردی با این مردم فریبی تحت لوای حاکمیت بشود. خب حالا بریم ببینیم که راستی چی شده که به یک بار آخوندا تب مبارزه با فساد گرفتن و به فکر دادار و دودور فساد محور افتادن. حالا برای پیدا کردن جواب این سوال خوبه یه سری به استبل ولایت یا همون مجلس آخوندی بزنیم. امروز از هیچ گستره و عمق فساد به مرحله خطیری رسیده ایم. در ادبیات اقتصاد سیاسی به این مرحله سیستمی میگویند، یعنی که دستگاه های متصدی نظارت و برخورد با مفاسد خود به درجاتی به فساد آلوده میشوند. این فضای نامناسب باعث شده است که قضاوت عمومی تقریبا نسبت به همه منفی باشد. متاسفانه این قضاوت اغراق‌آمیز مشروعیت اعتقادی و مشروعیت قانونی نظام را زیر سوال میبرد. خلاصه آنکه آنچه در آینده نظام را تهدید میکند نه حمله نظامی، نه تحریم، نه تجاوز خارجی و نه انقلاب مخملی است، بلکه فساد به شکل فعلی خطر اصلی برای نظام است. بله، قضیه از این قراره که فساد از نوک نعلین تا عمامه آخونده رو گرفته و خشم مردم از این پیکره فاسد روز به روز داره بالا میگیره. واسه خاطر همین هم هست که به دست و پا افتادن و میخوان با این نمایش های مسخره به هر ضرب و زوری شده فتیله وضعیت انفجاری جامعه رو پایین بکشن. آخوند پور محمدی، چطور در گذشته آنهایی که پخش میکروب و ویروس فساد مالی میکردند
در مورد آنها هیچ حرفی نمیزنند، بلکه در آن ایام از این وضع نابسامان هم حمایت هم میکردند. اکنون هم سکوت کردند. سکوت مدعیان چه معنایی دارد؟ چرا نمیگویند این همه فساد در کشور چگونه به وجود آمده و پراکنده شده است؟ اما حالا خیلی صدایشان را بلند و با اتهام زنی به دولت و جفسازی میگویند کار اساسی در کشور انجام نشده است. بله دوستان، خانه از پای بس ویران است. مفسد اصلی خود خامنه با اوباش دزدشن. مفسد اصلی همین رفسنجانی و شیخ فری و باقی کل گنده های نظامن. ماهی از سرگنده گردد نیز دوم، فتنه از عمامه خیزد نیز خوم. تا وقتی این رژیم با چپ و راست و بالا و پایینش تو گور نره، فسادم به قوت خودش باقیه. مبارزه با فساد یعنی کله پا کردن این رژیم. Oh.